یزدگرد سوم یا یزدگرد شهریار 35مین پادشاه ساسانی، البته بر پایه شاهنامه فردوسی وی 29مین و واپسین شاهنشاه ایران و انیران از خاندان ساسان در ایران شهر بود. ریشه نام یزدگرد آمیزی از دو بخش یزد یا ایزد و کرته یا ساخته است و به معنای ساخته خداست. در سال 632 میلادی چون کسی از خاندان ساسان نمانده بود، او را برگزیده و بر تخت پادشاهی نشاندند. به قولی وی هنگام بر تخت نشستن 8 سال داشت و به مدت 19 سال پادشاهی کرد. با به پادشاهی رسیدن یزدگرد پس از چندین سال آشوب و تفرقه، سرانجام ثبات به تاج و تخت ایران بازگشت. حمله اعراب به ایران در زمان پادشاهی او رخ داد که به تسخیر تیسفون و تقریباً سراسر قلمرو ساسانیان و شکست و آوارگی یزدگرد سوم انجامید. یزدگرد در نتیجه خیانت گروهی از زیردستانش پیرامون شهر مرو در آسیابی کشته شد. منابع ما در این ویدیو کتاب‌های تاریخ جنگ‌های ایران نوشته علی غفوری، تاریخ ایران باستان اثر دیاکونوف، تاریخ ایران نوشته سر پرسی سایکس، تاریخ مردم ایران قبل از اسلام اثر عبدالحسین زرینکوب، تاریخ ایران کمبریج جلد 4 و تاریخ ایران نوشته حسن پیرنیامی باشند. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. در این کانال ما در مورد تاریخ ایران بدون تعصب، اغراق و غرض‌ورزی با مطالبی تاریخی و مستند از منابع معتبر در خدمت شما هستیم. پس اگر به تاریخ ایران علاقه دارید و دوست دارید اطلاعات تاریختون افزایش پیدا کنه، با ما همراه باشید. و اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. یزدگرد پسر شهریار و نوه شاه برجسته ساسانی خسرو پرویز و همسرش شیرین بود. برخی تبار مادری او را غیر اشرافی و زنگی دانستند. شیرویه خسرو پرویز را در سال 628 میلادی از سلطنت برکنار کرد و کشت. سپس دست به کشتار همه برادران تنی و ناتنی خود زد. برخی منابع تعداد آنها را 17 نفر نوشتند، اما شهریار جان سالم به در برد. این کشتار آسیب بزرگی به شاهنشاهی ساسانی رساند که هرگز از آن بهبود نیافت. افزون بر این جنگ‌های داخلی زیادی به راه افتاد که تا 4 سال به درازا کشید و در آن قدرتمندان و اشراف به استقرار رسیدند و شروع به ایجاد دولت‌های مستقل کردند و دشمنی میان خاندان اشرافی پارسی و پارتی از سر گرفته شد. پس از چند ماه طاعون شیرویه استانهای باختری شاهنشاهی ساسانی را در بر گرفت که به کشته شدن نیمی از جمعیت مردم و شیرویه منجر شد. پس از شیرویه پسر 8 سالش اردشیر سوم به جانشینی وی رسید که پس از 2 سال سپهبد برجسته ساسانی به نام شهربراز او را کشت. شهربراز پس از 40 روز به دست فرخ هرمز به قتل رسید که پوراندخت را بر تخت پادشاهی نشاند. او 1 سال بعد عزل شد و حکومت تا 1 سال دست به دست میچرخید تا اینکه پوراندخت دوباره در سال 631 میلادی به پادشاهی رسید، اما تنها 1 سال پس از آن ظاهراً به دست پیروز خسرو کشته شد. رستم فرخزاد و پیروز خسرو سرانجام پذیرفتند که با هم همکاری کنند و یزدگرد سوم را بر تخت سلطنت نشاندند و بدین ترتیب جنگ داخلی پایان یافت. بیشتر پژوهشگران باور دارند که یزدگرد در زمان تاجگذاری 8 ساله بود. تاجگذاری یزدگرد به سال 632 میلادی در آتشکده آناهیت در استخر رخ داد. استخر در فارس خاستگاه ساسانیان جای داشت و در زمانه آشوب زده اواخر روزگار ساسانی به وفاداری و پشتیبانی مردمان آن سامان اعتماد بیشتری می‌رفت. تاجگذاری یزدگرد سوم در این نقطه بازگشتی بود به جایگاه تاجگذاری آغازین شاهان ساسانی، چرا که پس از گذر از برپایی این شاهنشاهی بیشتر شاهان ساسانی در تیسفون تاج بر سر می‌نهادند. سلطنت یزدگرد که حکایت از رفع اختلاف‌ها و همبستگی دولت مردان می‌کرد،
نور امیدی در دلها افکند و جان تازه‌ای در کالبد روستاییان و دهقانان که مزارع آنان محل تخت و تاز بادیانشینان شده بود دمید و آنها را دوباره به تلاش و کوشش واداشت تا جایی که در بسیاری از مناطق آنچه را که از دست داده بودند دوباره باز پس گرفتند. بر اساس منابع دست اول تاریخ باید پذیرفت یزدگرد سوم فرد بی‌لیاقت و عیاشی نبوده، بلکه تمام تلاش خود را برای پاسداری از مرزهای ایران به کار گرفته بود، اما در دشوارترین زمان ممکن به قدرت رسیده بود. در سال 633 میلادی در دومین سال پادشاهی یزدگرد سوم نخستین جنگ سرحدی بین ایران و اعراب به نام جنگ زنجیر در گرفت که اولین جنگ از رشته جنگ‌های صدر اسلام بین ایران و اعراب بود. این جنگ را جنگ زنجیر نامیدند، زیرا پای بعضی از سربازان ایرانی را زنجیر کرده بودند تا فرار نکنند. البته این احتمال می‌رود که اگر در واقع زنجیری در کار بوده، نوعی آرایش جنگی بوده است که برای اعراب به کلی تازگی داشته است. البته طبری نوشته که ایرانیان زنجیرهایی حاضر کرده بودند تا پاهای اسرای مسلمان را زنجیر کنند. ولی این جنگ با شکست ایرانیان خاتمه پیدا کرد و خالد بن ولید که از پافشاری ایرانیان در جنگ خشمگین شده بود، قسم خورد که جوی خون راه بیاندازد و وقتی اعراب پیروز شدند به قسم خود وفا کرد و تمامی اسیران ایرانی رو کشت. یک سال پس از آن رستم فرخ هرمز فرمانروای خراسان که در این وقت نایب السلطنه حقیقی ایران محسوب می‌گشت، به فرماندهی کل قوای ایران برگزیده شد و اختیارات تام به او برای جنگ با اعراب داده شد و او لشکری آراست و در تحت سرکردگی بهمن جادویه یا بهمن دراز ابرو به نبرد فرستاد. مسلمین پلی از قایق‌ها ساخته برای جنگ با ایرانیان از فرات گذشتند. فیل‌های جنگی که در قشون ایران بودند باعث وحشت اسب‌های اعراب شدند، به طوری که آنها از سواران خود اطاعت نکردند. با این حال اعراب مجبور شدند پیاده بجنگند و ابو عبید ثقفی فرمانده اعراب به فیل سفیدی حمله ور شد و فیل را زخمی کرد. فیل نیز او را در زیر پای خود گرفت و او را له کرد. پس از آن بهره‌مندی با ایرانیان شد و سرکردگان لشکر عرب کشته شدند و قوای اعراب شکست خورد. در سال 635 میلادی عمر از کارهای شام فراغت حاصل کرد و توقف قشون زیاد در شامات لازم نبود. بنابراین عمر در فکر جنگ دیگری با ایران افتاد. سپاهی 30,000 نفری آماده کرد و سعد بن ابی وقاص به سرکردگی قشون انتخاب شد و مأمور جنگ با ایرانیان شد. از طرف دیگر یزدگرد نیز لشکری در تحت ریاست رستم فرخزاد آراست. عده آن را 120,000 نفر نوشتند. عمر در همان سال هیئتی مرکب از 12 نفر عرب به دربار ایران فرستاد. یزدگرد آنها را با احترام پذیرفت. مقارن این احوال مسلمین دمشق را فتح کرده بودند. یزدگرد پرسید مقصودتان چیست؟ گفت باید اسلام بپذیرید یا جزیه بدهید. شاه در جواب با نظر حقارت به آنها نگریسته و اشاره به فلاکت آنها کرده و گفت شما مردمانی هستید که سوسمار می‌خوردید و دخترانتان را زنده به گور می‌کردید. مسلمین جواب دادند که ما فقیر و گرسنه بودیم، ولی خدا خواسته غنی و سیر باشیم. حالا که شمشیر را اختیار کرده اید، حکمیت با آن باشد. در سال 636 میلادی رستم فرخ هرمز در جنگی به نام جنگ قادسیه در نزدیکی هیره با سعد بن ابی وقاص سردار عرب روبرو شد. جنگ 4 روز طول کشید و به شکست ایرانیان خاتمه یافت. رستم که شخصاً حرکات سپاه ایران را اداره می‌کرد، در حالی که در زیر خیمه نشسته و درفش کاویانی را در برابر خود نصب نموده بود، کشته شد و درفش کاویانی که نمودار شوکت و قدرت ایران بود، به دست سپاه اعراب افتاد. پس از این فتح بزرگ، مسلمانان هیره را گرفتند و به جانب تیسفون روی نهادند. یزدگرد به سعد بن ابی وقاص فرمانده قوای اعراب پیشنهاد کرد که ممالک آن سوی دجله را به مسلمین واگذارد و طرفین صلح کنند، ولی او این تکلیف را به استهزا رد کرد. در زمستان سال 637 میلادی در اطراف پایتخت نگهبانان ایرانی کشته شدند و باقی سپاهیان نیز فرار کردند. با نزدیک شدن سپاه اعراب یزدگرد از پایتخت گریخت
همچنین جماعتی بسیار از ساکنان تیزفون نیز همه دارایی خود را رها کرده و گریختند و در شهر کسی باقی نموند. سعد بن ابی وقاص همراه با سپاهیانش با فتح و پیروزی وارد پایتخت خالی شد. سعد در ابتدا می‌خواست قشون ایران را تعقیب کند، ولیکن عمر به او دستور داد تابستان را در مدائن بگذراند. پس از چندی به سعد خبر رسید که یزدگرد در حلوان قشونی جمع کرده است و در صدد جنگ است. سعد در سال 637 میلادی در چهارمین جنگ به نام جنگ جلولا با یزدگرد به نبرد پرداخت و شکست دیگری به سپاه او وارد آورد. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون ندید. سرانجام آخرین جنگ بزرگ در سال 642 میلادی به نام جنگ نهاوند که اعراب آن را فتح الفتوح نامیدند رخ داد و سپاه یزدگرد با همه فزونی شماره و آمادگی جنگی آخرین شکست را از سپاه عرب خورد. شکست در جنگ نهاوند فلات مرکزی ایران را در برابر اعراب مهاجم بی‌دفاع گذاشت. به دلیل جنگ‌های دامنه‌دار پیشین گردآوری نیروهای دفاعی ممکن نمی‌شد و اطلاعات مربوط به نبردهای پس از نهاوند که از سوی منابع اسلامی نقل شده بیشتر مقاومت‌های بومی ایرانیان بوده و پیرامون شمار سربازان ایرانی قلوب بسیاری شده است. تاریخ‌نگاران اردوی یزدگرد سوم را هنگام عقب نشینی پس از جنگ نهاوند بسیار بزرگ دانستند. یزدگرد از ری به اصفهان و از آنجا به کرمان و پس از نیشابور به طوس رفت، ولی حاکم آنجا که مایل نبود او را پناه بدهد گفت قلعه طوس گنجایش موکب شاهی را ندارد. پس ناچار یزدگرد به اصفهان و سپس به استخر رفت. در آنجا او مورد استقبال قرار گرفت و اقدام به ضرب سکه کرد. پس از جنگ نهاوند دفاع ایالات ایران به عهده مرزبانان و دیگر امرای محلی قرار گرفت. بعضی از این سرداران مثل هرمزان در خوزستان در سال 642 میلادی مقاومت سخت ولی بیفایده‌ای نشان دادند. همدان و ری مسخر لشکر عرب شد. بعد نوبت به آذربایجان و ارمنستان رسید. بعد از آن اصفهان در سال 23 یا 24 هجری قمری دست اعراب افتاد. ری پس از گشوده شدن بر فاتحان شورید، ولی در 25 هجری قمری سعد بن ابی وقاص شورش را فرو نشاند. در همین سال آذربایجان هم شورید. این شورش به دست ولید بن عقبه فرو نشانده شد. پس از فرو نشاندن این شورش سعید بن عاص از راه آذربایجان به موقان تاخت و با ارمنی‌ها به نبرد پرداخت و فرمانده سپاه آنان را دستگیر کرد و به صلیب کشید. از دیگر سو اعراب به فرماندهی عثمان بن ابوالعاص از خلیج فارس گذشتند و به جنوب پارس رسیدند و پس از گشودن توج آنجا را مرکز لشکرکشی‌هایشان به دیگر بخش‌های پارس نمودند. استخر هم پس از جنگ خونینی در 28 یا 29 هجری قمری و در طی قرارداد صلحی به ابو موسی اشعری سردار سپاه اسلام تسلیم شد و همه ایالت فارس که گاهواره خاندان ساسانی بود نیز به دست مسلمانان افتاد. در سال 650 میلادی به گزارش بلازری با گشوده شدن استخر 40,000 تن از ایرانیان از جمله بزرگزادگان و وابستگان به خاندانهای اشرافی کشته شدند. در همین سال 29 هجری پادشاه محلی گرگان در قبال پرداخت باج توانست با عرب‌ها به فرماندهی سعید بن عاص پیمان صلح ببندد. در سال 29 هجری قمری نبردی در باجرود میان عرب‌ها و ایرانیان رخ داد. فرمانده سپاه ایران یک دیلمی به نام موتا بود و در این نبرد اسفندیار برادر رستم فرخزاد و فرخان زیبندی مرزبان ری به موتا کمک می‌کردند. سرانجام این رخداد نیز شکست ایرانیان بود. 2 سال پس از این رخداد شهرهای همدان، زنجان، قزوین، قومس، قم، کاشان و ری مسخر لشکر عرب شد. در این زمان یزدگرد در استخر به سر می‌برد و می‌کوشید نیرویی برای جنگ با اعراب گردآوری کند. با نزدیک شدن اردوی اعراب به استخر، یزدگرد با وجود دعوت مرزبان طبرستان ترجیح داد از راه دارابگرد به کرمان و سپس سیستان برود. از آنجا هم راهی نیشابور و طوس شد. با تسخیر خراسان در 31 هجری قمری یزدگرد به مرو رفت
در جریان فتح نشابور گروهی از سواران ایرانی هم در سپاه عرب حضور داشتند و به پاس این همکاری از پرداخت باج و خراج معاف گردیدند. در مرو یزدگرد از سوی مرزبان مرو ماهوی سوری که به احتمال از خاندان سرم بود نخست مورد استقبال قرار گرفت، ولی در آینده به ظاهر به دلیل خیانتی که ماهوی در مال یزدگرد کرده بود میان آنان کدورتی رخ داد. دلایل اختلاف میان یزدگرد و ماهوی موارد دیگری مانند بیم ماهوی از حمله اعراب به مرو در نتیجه پذیرفتن یزدگرد هم ذکر شده است. در سال 652 میلادی 10 سال بعد از جنگ نهاوند، ماهوی سوری نیزک ترخان سرکرده طوایف هپتالی تخارستان را به گرفتن یزدگرد تشویق کرد. این نیزک ترخان در آغاز رابطه خوبی با یزدگرد داشته، ولی سپس رابطهشان به دلایلی به تیرگی گراییده شد. میان سپاه نیزک و یزدگرد نبردی در میگیره. اگرچه نیروهای ماهوی در کنار سپاه یزدگرد بودند، ولی با اشاره او در میدان از شاهنشاه جدا شده و به نیزک پیوستند. در نتیجه یزدگرد شکست خورد و گریخت. چون به مرو رسید، ماهوی دروازه را به روی او نگشود و یزدگرد آواره گردید. ماهوی سوری گروهی را برای گرفتن یزدگرد فرستاد. چندین روایت متفاوت و با محتوای متضاد درباره مرگ یزدگرد سوم در کتاب‌های تاریخی بر جای مانده است. به قول برخی از روایات، یزدگرد شتابان رو به فرار نهاده و خسته و درمانده به آسیابی پناه برد که شب در آنجا بگذراند. در همین آسیابان یزدگرد را به طمع لباس فاخر و جواهراتش یا به دستور ماهوی به قتل رساند. بنا به روایت ثعالبی، جسد این شهریار وارونه بخت را در رود مرو انداختند. آب او را برد، اسقفی نصاری جسد شاه را شناخت و او را دفن کرد. به گفته طبری، یزدگرد سوم در هنگام مرگ تنها 28 سال داشت. برخی منابع هم گفتند که او بعد از 20 سال سلطنت در سن 36 سالگی کشته شده. با مرگ یزدگرد سوم در سال 652 میلادی سلسله ساسانی پس از 427 سال در ایران منقرض شد. ماهوی سوری نیز در زمان خلافت علی بن ابی طالب به کوفه فراخوانده شد و از جانب او مأمور گردآوری خراج خراسان گردید. این گزینش در میان خراسانیان سبب شورشی دامنه‌دار گردید که تا پایان خلافت حضرت علی برپا بود. پیروز پسر یزدگرد سوم به چین رفت و کوشش کرد که به یاری لشکر چین تاج و تخت نیاکان را به دست آورد، ولی کاری از پیش نبرد و در سال 672 میلادی درگذشت. بعد از مرگ پیروز، پسر وی نرسی نوه یزدگرد سوم به تخارستان رفت و مدتی در استرداد ملک کوشید، ولی مایوس شد و به چین بازگشت و همانند پدر در غربت درگذشت. یکی دیگر از پسران یزدگرد به نام بهرام نیز کوششی نافرجام برای شکست تازیان در پیش گرفت. بهرام هم در سال 710 میلادی درگذشت. پسر بهرام خسرو با ترکان همپیمان شد و به ایران تاخت، ولی او نیز نتوانست کاری از پیش ببرد. خسرو واپسین کس از فرزندان یزدگرد سوم بود که کوشید بر تاج و تخت نیاکان دست یابد. فرزندان یزدگرد سوم تا آخرین لحظه در شمال شرق ایران با اعراب و برای نجات ایران کوشیدند، ولی متاسفانه موفق به پیروزی نشدند. سپاس از همراهیتون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. اگر محتوای کانال براتون مفید بود و پسندیدید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه تا ویدیوهای بهتری را از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیوهای بعدی.